رفقای عزیزم سلام، وقتتون بخیر، خوش اومدید به کانال 2248 و پارت 6 از واکتروی بازی بتمن دشمن درون. منم که میدونید دیگه کیم دیگه، سید حسین مرتضوی معروف از کانال خودتون. بریم برای شروع کار، خیلی هم پرحرفی نکنم، ببینیم از اداره پلیس که تو آخر پارت قبلی ما تماس گرفتن، یعنی در واقع بتمن 1000 کلمه به همون شیوه معروف که همتون میدونید، و ملاقات و گفتگویی که ما با جان داشتیم در مورد اینکه چگونه به عشقمون برسیم، اون می‌خواست به عشقش آردی برسه رو مختل کردن. حالا ببینیم چی کار داشتن بامون، بریم هرچه سریعتر ببینیم چی در پیش داریم. فقط جون هر کی دوست دارید بچه‌ها کانال رو سابسکرایب کنید، ویدیو رو لایک کنید، زنگوله نوتیفیکیشن رو بزنید و کامنت بدید بچه‌ها. کامنت ها برای من خیلی مهمه. زره روی سر برو که رفتیم. امیدوارم پارت خوبی باشه و اون سوء تفاهمی که آخر پارت قبلی با کت و من پیدا کردیم که ما رو قال گذاشت و رفتم به جای خوبی برسه. من که همونجا هم گفتم تو هر کاری بکنی بازم عشق مایی. خب گوردون عزیز، گوردون از دوست داشتنی، چی کار با من داشتی گوردون جان؟ The last time I fired this up you didn't show. Had me concerned. چه داره میگه بچه‌ها؟ The agency convoy? All those freaks were in one place and you decide not to show? No, I didn't like you. آها بچه آخر پارت 4 میگه، داره میگه آخر اپیزود دوم جای دیگه کار داشتم. تو که نمیدونی، ولی واقعیت اینه که من بیگناهم. شاید به نظر گناهکار باشم ولی واقعیت اینه که بیگناهم. حالا چیکارم داشتی بگو؟ تو که میدونی من آدم خوبیم. من خودم هم از این بابت خیلی متاسفم گوردون جان. We got there late. But then it was just Bane. He still beat us to a pulp and got away. بله بینو که تونست آخر پارت 4 قالش گذاشتیم و بعدش برگشت. چقدر خشن عصبانی بود بچه‌ها. I got a favor to ask. چی میخوای بگو، هر کاری بخوای برات انجام میدم. تو دوست صمیمی منی و منم بهت اعتماد دارم. I know he was your friend and I don't mean to speak ill of the dead. But I think he might have been up to some shady stuff before Riddler's attack on Wayne Tower. He might not have been the man you thought. یعنی چه داد بچه‌ها، تو چه هچلی گیر افتادی؟ واسه ببینم چی بهش بگم. لوشیس فاکس قدیس بود، موضوع حرف زدن باش. خب ببینید بعد همونجوری که چندین بار توی طول واکتور راجع به افراد مختلف گفتم بعد اعتمادشو به دست بیارم. بذار بهش بگم نمیدونستم. I don't know anything about that. Maury was an arms dealer and Riddler targeted him the same way he did Fox. My gut is telling me that's no coincidence. متاسفانه دقیقاً Waller shut اتفاقیه down any بچه‌ها. investigation into the circumstances surrounding his death. And that means something stinks in Denmark. حالا خواهش تو They چی can follow بود؟ that stench all the way to Fox's employer. وای دنبال خود بروس. ای وای. Just how much do you really know about Bruce Wayne? بیداد بچه چی باید بهش بگیم؟ کمک میکنه؟ یه دقیقه وایسا بچه چی بهش بگیم که تابلو نشه؟ بذار بهش بگم اونی که از دوستامه دیگه. راجب فاکس که بهش حقیقتو گفتم خوشحال بود که من بهش اعتراف کردم. البته اگه یادتون باشه فکر کنم اوله پارت دوم واکتورو بود، یکم هم ناراحت بود از اینکه چرا از زبون ریدلر بعد اینو بشنوه که فاکس دوست بتمنه و نه از خود بتمن. ولی خب منم بهش گفتم بروس داره بهتون کمک میکنه. بعد اصلا یه چیزی یادتون هست بروس داره به اداره پلیس کمک میکنه. این فکر کنم جزء انتخابی بود که اول اپیزود اول انجام دادیم و داستان خودمون توی فصل قبل رو باهاش ساختیم. خب وقت گوردون چرا شک داره که بروس جزو آدم بداست در حالی که خودش داره به اداره پلیس کمک میکنه؟ خب حالا اونی که از دوستان برام میزنم. He's another friend. You know, for a loner, you sure seem to have a lot of friends. I want to start choosing them more carefully. خب یکیشون خودت دیگه گوردون جان. But there's a hell of a lot more. A Wayne Enterprises security guard comes to GCPD saying he was assaulted by Harley Quinn and her gang. And who was leading her around like a pet? Bruce Wayne. بله. Then I checked the video recordings. Someone did an amateur job covering up the security footage. Files were replaced, time unaccounted for, sloppy.
At strike 3, he flashes enough cash at one of my officers to get into Riddler's old workshop. ای وای بچه اینا یادتونه اول پارت قبلی که با مرد پول دادیم همونی که جان میخواست از پشت بزنه توی سرش. all of this happened too, and she refuses to let me move on it. ای So I وای need you to bring him in. That's the favor. I can't از do it. بتمن میخواد که بروس But رو you دستگیر can. کنه. چی بهش بگم بچه ها؟ چی بهش بگم آخه؟ بروس وین پاکه، مواظبشم. بذار بهش ببینیم اگه پاکه بهش بگم چیکار. خب بهش هم گفتیم که اون یکی از دوستامه دیگه، بس باید بگم اون پاکه. I know what it looks like, Gordon. But Wayne isn't dirty. You're wrong, you know. His whole thing, it doesn't add up. بچه ها میشه 100% مطمئن بود که گوردون هویت بتمن نمیدونه، اصلا حتی فکرش هم نمیرسه که بروس بتمنه. Maybe I can't move on Bruce Wayne, but I can move on her. بیداد I should have done بیداد. this a year ago. وای بچه ها تو چه مصیبتی افتادیم. واقعا نتونستم انتخاب کنم که چی بهش بگم. As soon as I get back to the office, I'm sending out a task force after her. بیداد بیداد. آخه من نمیخوام عشقم از دست بدم. Better not tell her we're coming. بچه ها چی خاکی تو سرم بریزم الان. وای چه If خاکی I تو want سرمون Selena, بریزیم she gets بچه ها. away. Gordon and the police will blame me. But if I don't, I put her in danger. Don't forget that you're both after that laptop. Gordon might be your best chance to slow her down. نه ارزششو نداره، ارزششو نداره که سلینا رو فدا کنی. خیلیش It's my تقصیر fault منه Gordon بچه is ها. like this. آره I دقیقا want to دارم tell him درست میگم. everything, but I can't. نه نمیتونیم بهش Secrets بگیم poison واقعا. relationships, Bruce. But to نمیتونیم protect the بهش بگیم. city, to protect yourself, he can't know. امیدوارم آخر سر حقیقت رو بفهمه و بدونه که بروس کارای بدی نکرده. گوردون رو دارم میگم ها. I know how you feel about her. Make certain you aren't letting that cloud your judgment. نه من بهش اعتماد دارم، هرچند که همین الان به من خیانت کرده ولی بازم بهش اعتماد میکنم. مطمئنم اگه باش خوش رفتار و درست باشیم جواب این کارمون رو میگیریم. اداره پلیس گاتهام دنبال اینو میخواد بفرسته برای سلینا. وای من چقدر بی‌دقتم که نمیفهمم. برو که رفتی. It's done, Al. I hope Gordon doesn't take it personally. I'm afraid he will. آخه خود گوردون که گفت تا ابد میتونیم زندانیش کنیم به خاطر کاری که کرده کت‌وومنو. Don't go, Gordon. I've got a city این to چیه؟ Please, Jim. You have to let me in. جانه؟ جان چجوری اومده اینجا بچه‌ها؟ Too much. آره دیگه جانه یا من اشتباه میکنم؟ Spandex or whatever my suit is. تو چطور اومدی اینجا؟ For you. Batman. Hi. Hello. So, John. My name's John. John Doe. You don't know me. Well, we actually did cross paths once, but, آخر بازی قبلی رو میگه بچه یادتونه که توی آرکام اونجا که داشتیم با ویکی می‌جنگیدیم. It's just, what a pleasure. So nice to finally meet you. حالا چه حالی میشه اگه بفهمی که من همون بروسم، بهترین دوستش. Nice to meet you, John. خوشحالم که میبینم چون البته از قبل دیده بودمت ولی تو نمیدونستی. You must squeeze a stress ball a lot. I've been waiting over a year for that moment. I'm just such a huge fan of yours. And here you are, in the flesh. Looking for mentors, role models. I've come across a few good candidates. You're Batman. ولی بتمن سرش شلوغ‌تر از اونایی که تو رو آموزش بده. دقیقاً این چیزی بود که خودش هم گفت. Here's what I bring to the table. I can get you Riddler's laptop. چی؟ All his secrets right there. And the gang who attacked the convoy, they needed to pull off a big score. یعنی چی؟ یعنی داره به دوستاش به هارلی و حتی به هارلی هم خیانت میکنه؟ From Harley Quinn, no less. And then give it to you. But, and the
This is a big but. آها بله گفتم چجوری راضی شده که به هارلی خیانت کنه. خب معلومه که پس راضی نشده. نگران هارلی هست هنوز. Letting one criminal slip through the cracks every once in a while can't be the worst thing. همش به خودش بستگی داره. آره دقیقاً. If she hurts innocents, then I stop her. Wow, that's... You really... This is what dedication looks like. خب قراره دیگه جان عزیز. The laptop. There is no score, so win-win. Now, when you're on the job, what's the preferred method of extracting a target? Always rappelling in, or explosives as a distraction, or... You know what? I'll wing it. If I were لپتاپ you, برامون میاری؟ I'd get a friend to help. That's a great idea. لپتاپ چی شد بالاخره میخوای بیاری یا نه؟ Anything for me. Oh, one last thing. دیگه چی میخوای بله این سلفیاش بچه‌ها هیچ وقت تکراری نمیشه. عین همونی که توی خاک سپاری لوشس بامون گرفت یادتونه که چقدر رفت عکس خفنی بود خداییش. هیچ وقت یادم نمیره. تو خودت هم خصوصا با این لبخندات حسابی خفنی رفیق. Laptop behind the stacked deck. I'll be there. Promise. Hope to die. You won't be disappointed. امیدوارم جان از ته قلبم امیدوارم. خب باز دوباره برگشتیم توی مخفیگاه این دارو دسته در و داغونه به درد نخوره خرابکار آشوبگر. Then wear it proud. I would have respect for that, and with respect comes mercy. Greetings, Wayne. دارین چیکار میکنین شما؟ As a fellow apostle of technology, I thought you might appreciate this. Bane and I were acquiring components for a device I'll need once we get to the black site. Device? Yes, an ice explosive for the fire failsafe we anticipate encountering. That isn't the impressive detail. چیه؟ As we ran into interference, I determined I would be more efficient if I made smaller versions and employed them as projectiles. Who were they? Hindrances. اصلا برای یه ذره مهم نیست. البته خب میشدن هزار اینو داشت. Perhaps Wayne Enterprises could benefit from my efforts. These people didn't need to die. There are other ways. شاید خیلی دقت کنم توی انتخاب دیالوگام. For the realm of business. The people you kill there are faceless. من کسی رو نمیکشم توی کارم. Bruce. Better to abide than struggle against it in vain. One more time, my friend. Why didn't the alarm go off when it was your job to ensure it did? پارت قبلی ما رو نجات داد یادتونه که یا من اشتباه میکنم نه بابا همونه. To make a mistake when you knew I was looking for a mole. You're trying to slow us down. No, look, I want to get paid just like you. I got mouths to feed. Then, when the police arrived, you were nowhere to be found. You know I'm no traitor. I stood up for you. Remember? Come on, man. We have to stand together on this. Just think. چی بگم بچه‌ها؟ Yeah, sure. برام اشتباه انتخاب نکرده باشم. خدا کنه اشتباه انتخاب نکرده باشم بچه‌ها. Yeah. Now why would I do that if I was dirty? I'd have thrown you to the wolves to cover my ass, right? A deft turn, but it's not enough to save you. In fact, your awareness of how to deceive only creates more suspicion. What the hell is going on here? No! دی چرا نذاش که plugging their leak. کشتش. آره دیگه تموم شد. یه جوری زدش که دیگه کارش تموم شد. God damn it, Bane. You're running your own investigation? You gonna get little business cards printed that say Detective Bane now? نه من هنوز خودمم. شاید به نظرات بیام. شاید گوردون با من مشکوک شده باشه. شاید قاطی آدم بد شده باشم ولی من بد نیستم. من بچه بعد محلم که خیلی بچه خوبیه. اینطورم نگام نکن بین گنده بک.
I didn't get a کی chance to شما این grill the بینو guy. بزنیم در رو داغون I'm a کنیم بچه ها trained دیلمون خونک شه. psychiatrist. What are you? A side of beef with a hunch? I'll find the rats and I'll deal with it. خب از این نظر You منم can't با be هارلی trusted to run your men موافقم. anymore. بهتر بود They're اون mine بازجوییش now. میکرد. Yours? I freed them from Santa Prisca. You just killed one. I only shot him. وای بچه ها یعنی Who do مثل you think بشقاب wins that شیشه recruitment war? خورد و تیکه تیکه میشه. They won't follow you. خب جانم که یادتونه قول داده بود به بتمن که لپتاپشو به دست بیاره. حالا میخواد چیکار کنه؟ با کمک بروس میخواد لپتاپو بدوزه بعد بدتش They به know the بتمن. cost. I value loyalty above all else. You know who's gonna have a tough time being loyal now? That guy. Just keep her busy. I have to sneak into her office to get it. Then it's all yours. Yep, getting it from my old buddy Bruce, and only you. Promise. Sound like a plan? این جانم که بچه ها میخواد به همه خیانت کنه، میخواد با کمک بروس لپتاپو بدوزه بعد بدتش به بتمن. خب اینجوری به بروس هم داره خیانت میکنه. Hey, you نمیدونم two. واقعا دیگه سردرگم شدم بچه What's ها. going on with you guys? Harley! What a surprise! You guys get me a black site location or not? نه هنوز که پیدا نکردیم ولی اون The لپتاپ رو answer میخوایم. better be yes, Holly. چی بهش بگیم بچه ها؟ چی بهش بگیم؟ نه بذار بهش این دفعه استثنا دروغ بگیم. وای اشتباه نزده How has باشم. Wayne disappointed you this time? البته What do همیشه you گفتم want? که صداقت برترین Shouldn't you سیاسته be ولی خب informing your men شاید they این work یه for بار رو بعد me استثنا now? قائل شد براش. You can't even keep these two from colluding. Puddin'? Are you kidding me? He's loyal to a fault. I'm loyal, Harley. Yeah, definitely. Which is good for you, because you need help. The mole, Bane's men, you maybe, possibly, potentially can't handle it alone. I'm really the only man for the job. Me and only me. هم بچه این اون چیزایی بود که آخر پارت قبلی بهش گفتیم یادتونه؟ time out. اونجایی که داشتیم توی کافی شاپ قهوه میخوردیم اونم داشت یه چیزی مثل آیس پک و اینا میخورد بهش گفت بروس بهش And یعنی you, خودمون بهش We گفتیم need که to talk. بهش گفتیم یه کاری کن هارلی حس کنه تنها کسی که میتونه مشکلش حل کنه فقط تویی و اون وقت بالاخره جذبت میشه. یادتونه کنار گفتم چرا من اینقدر زبونم میگیره بچه‌ها. حالا تو چی میخوای بگی دختر؟ This here's one of my favorite toys. Helps me make boring things into pretty things. Can you be a smart guy and guess another one of my favorite toys? Come on, you can do it. حدس میزنم جان باشه بچه‌ها بین این سه تا گزینه‌ای که بهم Is داده. it John? Oh, look at that. There are some neurons firing in there after all. درست You two گفتم؟ are getting a little too close for comfort. خب دیگه ما دوستای صمیمی هستیم دیگه اون که همش میگن بهترین دوستشم. Hands off. Point is, John's mine. And چی mine شد؟ alone. لپتاپو پیدا So نکرد. don't play with my toys, or I'll bash in that pretty face of yours. یعنی واقعا جان براش مهمه؟ نه فکر نکنم. فقط همونطور که خودش گفت اسباب بازیشه میخواد ازش استفاده کنه. واقعا بهش اهمیتی نمیده. اوه بچه‌ها گفتم اشتباهی منو ناامید نمیکنه. مطمئن بودم. Accomplice successful. دیدی چه کار درستی کردم که نجاتش دادم؟ What happened? Catwoman got here first. چقدر عالی شد خودش بچه. نه خوب حالا اگه دست جان میافتاد میخواست چیکار کنه اون که قول لپتاپو به بتمن داده بود. بچه ها میدونید اینجا کجاست؟ اینجا جاییه که بازی اول اپیزود اول شروع شد. اول نسخه قبلی بازی. I was hoping you'd catch up to me. آره I همونجاست hadn't درست had a میگم. chance to thank you for tipping me off about the GCPD. I didn't expect it. خوشحالم You که از من really saved my ممنونی. ass. If it wasn't for you, the cops would have gotten the drop on me for sure. ایول داری عشق همیشگی من. عزیز let's just دل say امید that I owe زندگی you one. من. Good. Because I need a favor. The laptop. I need you to hand it over. You proved your point. Quite the coincidence that we find ourselves here again.
حالا دقیقاً اینم همون چیزی بود که من گفتم اینجا همون جاییه که Harvey's old office. دفتر هاروی هم اینجا بوده. Feels like 100 years ago, doesn't it? Since we had our first chase. So much has آره دقیقاً happened since بچه همون then. شبیه که با هم آشنا شدیم، همون شبیه که حماسه بتمن تلتل شروع شد. That's the night I saved your life. First time I saw you. We had something then. Same as we do now. A give and a take. You want it? Take it. معلومه که میخوام عشق من. خدا کنه این دفعه درست بهم بدتش. You didn't think it'd be that easy, did you? جون من یه ذره راه بیا لعنتی. ازت میگیرمش. بیا. بگیر که اومد عشق من. ولی به تاسیب نمیزنم. انصافاً بچه ها گربه چموش ولی دوست داشتنیه. خب نزن بیشکره لپتاپ احمق جون. مهارتش هم خیلی زیاده بچه ها. نه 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 نرو پایین نرو پایین نرو پایین. خب خوبه خوبیش اینه که من بتمنم و این چیزا برای من واقعا کاری نداره. Thanks. I needed that. Oh, come on. That was fun. آره خدایش این راست میگه سرگرم کننده با حال بود خدایش. To keep stuff down in that suit. اون خودش هم میدونه چطوری باید. آره دیگه خودش داره میگه بچه‌ها. Yeah, it's a little crazy. But isn't that what you like about me? میشه اینطور We گفت. both like to live on the edge. It's where we find each other. Maybe it is. Maybe you're just my kind of crazy. And maybe you're mine. Well, have a good night. نگو که اینجوری تموم بیش. آن گفتم تموم نمیشه. اتفاقا تو فکرم هم بود که این فلشه چی شد. Why'd you do it? Run off at Riddlers like that? I wanted to get payback for Riddler on my own terms. For what they did to him. For what he did to you. And just what are you offering me in return? You're a man of many resources. Make me an offer I can't refuse. درست انتخاب کنیم بچه‌ها دقت کنیم. اسم کنم اگه And what is it you think I want? مطمئنم دقیقاً همین چیزایی که این داره میگه. I've had you already. نه اونطور که باید شاید نداشتی عشق من. I might be up for a repeat performance. ایواله من بچه‌ها من از همه الان احساس می‌کنم کل بدنم شل شده. I'll stop playing games. دمش گرم. بچه‌ها گفتم بگید آفرین به این آیکیو. گفتم باش درست رفتار کنیم از پلیسا نجاتش بدیم باش خوش برخورد کنیم اعتماد علاقه واقعیشو به دست میاریم. I came back to stop Harley's so-called pact. The Eddie I knew would have wanted that. Anything else? ادی فکر کنم بچه‌ها منظورش همون ریدلر باشه. اسم اصلیش فکر کنم ادگار نیدگاه همچین چیزی بود. لقبش ریدلره. جانم من رفقای عزیز دمتون گرم که کنار من تو این اثر فوق‌العاده هستید. یاد پارت سوم واکتوری بازی قبلی به خیر بچه ها. مخاطبین عزیزم که شما باشتم خیلی دوستش دارن خیلی ویو گرفته بود. We'll probably need our own supercomputer to get into his laptop. But something tells me you might know where to find one. من بمیرم بگو که شوخی نمی کنی. منو کفن کنی بگو که دروغ نمیگی. یعنی میشه سلینا رو دعوت کرد بعد که ای وله من رفقای چلشتی واقعا میشه بگو که من اشتباه نمی کنم. وای بچه من الان سکته میکنم. من الان سکته میزنم بچه از شدت وای
نبایدم زیاد هیجان زده بشم. واویلا آوردمش واقعا توی بدکی. وای وای دم تلتیل عزیز گرم. البته این گیم دوست داشتنی و معرکه با این شخصیت پردازی که دلچسبی که ساخته برای ما. I thought I'd seen it all when I found you hanging with the sewer rats, Bruce. This place. It's really you. Rich men and their toys. Only thing missing is a wet bar. خونه خودت عشق من. یه روزی هم واقعا بشه خونه خودش خیلی عالی میشه ها. وای چه عشق محبت اینجا برپا بشه. I know how hard it is to let people in. The fact that you've done that, it means a lot to me, Bruce. I didn't give a damn about anyone else until I met you. یه جورایی میشه گفت بروس هم همینطوره، با پیشینه‌ای که ازش توی بازی‌ها و فیلم‌ها و آثار دیگه میشناسیم. I didn't care about anyone either. ولی مطمئنم این دفعه فرق داره. این هم از ته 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 قلبم اسم میکنم بچه ها. No, it's not. Well, aren't we a pair? Unfeeling monsters hiding in the basement. شاید یه ذره فرق کنیم ولی همونیم که تو میگی. I came back to Gotham for a little redemption, but I didn't expect to find it next to you. It's nice. The way I feel around you, like I can be better. Do you maybe feel the same? آره خیلی هم بیشتر. بچه جا داشت که قبل از شروع واکتورو یه چند تای قرص ضد سکته و ضد هیجان بخورم. That's what I wanted. خوشحالم از ته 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 قلبم خوشحالم. Hold that thought. چی شدی؟ What I think it is. عینک و وسایل خودش شدی؟ بچه لعنت به پدر و مادر جد آباده اون عینکی که گند بزنه توی لحظه رومانتیک ما. خدا بگم چیکارت کنه عینک فلان فلان شده. And there I am, right next to Harvey Dent. This has got to be good. I keep items from friends and foes. Reminders. آره یه سرشون خیلی خوبن یه سرشون خیلی بدن ولی همشون برام پر از خاطرن. Each of my cases. Did you want them back? Hold on to them. They look kind of nice there. خب حالا بریم که کنار هم. قرار بود چیکار کنن اصلا اینجا؟ گفت که یه میخواد لپتاپ ریدلر رو با کمک اون در واقع دستگاه USB رمزگشایی کنه. ببینه چی. Alfred, thank you. مطمئنم آلفرد هم از این که ما یه نفر دیگه رو راه دادیم اینجا به طرزی که اصلا میخواد پرواز کنه خوشحاله بچه‌ها. خب بریم ببینیم توی ای بابا لپتاپ دیگه چیه؟ توی لپتاپ ریدلر چی میتونیم پیدا کنیم؟ Let's try this again. ها چشم ریدلر رو که یادتون هست بچه‌ها اول پارت قبلی اسکن کردیم خودمون که بتونیم. بله اینم برای همین کار بود. پس Bruce, whenever you have a moment, I have something to show you. The back computer will scan for viruses and other safeguards before we can have access to the data. علی بچه‌ها من یه نگرانی ته قلب و دلم افتاده که میترسم یه اتفاق بدی بیفته توی این بازی برای سلنا. خدا کنه نیفته. خدا کنه آخرش هم به خوبی و خوشی تموم بشه این قضیه. خب چی گفتاد با آلفرد صحبت کنیم؟ چش. ولی من که دیگه میدونید بعد اعتیاد همیشگی مبنی بر گشتن محیط رو حسابی ارضا کنم بچه‌ها. آخه الان دیگه با این ارضایی که از نظر عاطفی شدم در حال ترکیدنم. ولی خب بالاخره هر چیزی به جای خود. آقا ولش کن نظرم عوض شد. اینا که فکر کنم همونایی که قبلا خوندیم. نه چیز جدیدی هست.
چرا پس اینقدر کنده؟ خب یه ذره سریعتر برو پایین. بلش کن اصلا مهم نیست. خب این یکی چیه؟ اطلاعات. اینام بروز شده. خب بچه ها بروزیاشو بخونید دیگه مثل پارتای قبلی. چرا منوش اینقدر نچسب و خشکه؟ اینا رو بخونید بچه ها. توی ویدیوی قبلی هم چند دفعه گفتم استاپ کنید بخونید. من که خودم حتما بعد از پایان این ویدیو میخونم. راجب تیفانی رو حتما میخوام بخونم همین الان. حتما تیفانی بچه ها در ادامه بازی نقش مهمی داره، اصلا شک ندارم. درباره جنسی چی اضافه شده؟ خب راجع به عشقمون هم که کلی چیز نوشته. چیز جدیدی هم اضافه نشده. شده؟ نه بچه اینو بخونید کنار خود من. ایول بچه ها، خودش هم خود بروس هم دقیقا خواستای همسو با خواستای من و شما رفقه عزیز داره. خوب عشق واقعی ارزششو داره بچه ها. و فیریس چی؟ کاش میشد یه جوری به فریز کمک کنیم. آخه اونم که فقط نگران زنشه، یه جورایی دنبال همین عشق واقعیه که ما عملاً با سلینا جان هستیم دیگه و قابل تحسین عشقش. اگه بهش کمک بتونیم بکنیم خیلی بهتر میشه تا اینکه باش مجبور بشیم بجنگیم. چرا رفت؟ خب باشه حالا شما بخونید بچه‌ها، خیلی هم چیز مهمی نیست. اینم همون کارگاز که بهش رشوه دادیم توی پارت قبلی. یادتونه گوردون هم اشاره کرد به این توی همین پارت. چی نوشته؟ ای بابا چقدر این منوش نچسب و بده. این یکی چیه؟ اینجا مخفیگاه گروهه. خب حالا بریم ببینیم که آلفرد از ما چی میخواد و دیگه چی میتونیم پیدا کنیم. بچه سلینا هم جذب ماشین خوشگل ما شده. باید بریم ببینیم باش میشه بازم اختلاط کرد یا نه. ای وای که چرا این دوربینه و کنترل بازی اینجوری. خب خیلی هم آزاردهنده نیست. منم فکر کنم یکم زیادی دارم گندش میکنم. میشه با اینا دوباره تعامل پیدا کرد؟ نه دیگه دیالوگ و چیزی هم نداره. همونایی که توی پارت اول فکر کنم خوندیم و دوباره داره بهمون نشون میده. این یکی چی؟ حسای ریدلر. خب گراما نه موسیقی نذار بچه ها. نمیدونید کپی رایت خوشگله چقدر قشنگ خرمونو میچسبه.
و چه پدری از تک تک یوتیوبرها در میاره. حالا من که دیگه خیلی کانالم کوچیکه ولی بزرگاشون که میلیونی دارنم از شر کپی رایت خوشگله در امان نیستن. واقعا خیلی زیادی یوتیوب عزیز سختگیری میکنه سر این کپی رایت، خیلی بیش از حد زیادی بچه ها. It's over 600 horsepower. حالا پوز ماشینه تو به عشقت نده عزیز دل من. الان ناراحت میشه میگه تو میخوای مال ثروت تو به رخ من بکشی، از دستت ناراحت میشه بروس جان. کن تو رو خدا، من خودم دارم این کارو میکنم بعد گیرشو به بروس میدم. ای داده بیداد. منم یه ذره سطحی نگر بودم و یادمون نباید بره که عشقمون دزد ماهریه. زیادی از یه چیز براش حرف بزنیم جالب بشه ورش میداره میبرتش که خب البته نوش جونیش اشکالی نداره. کل ما رو اموالو داره، یه من فدای یه تار موت عزیز دل من. So, what do you think? There's a lot of interesting tech down here. How you did it all, I'll never know. And it's more hospitable than the abandoned subway those maniacs call home. But just barely. So, what do you think is next? For us? Romantically or with Riddler's laptop? حقیقتاً جفتش. سلینا جان جفتش دوتاست. بگو چی کار باید بکنی؟ ای داده بیداد. خب بریم با آلفرد حرف بزنیم ببینیم اون چی برامون داره. رفعان بازم میشه با این حرف زد؟ Can't that supercomputer go any faster? ببین سلینا جان شاید سرعت کامپیوتر کند باشه ولی مسئله اینجاست که ما از زمانمون درست استفاده کنیم در کنار هم. میفهمید چی میگم سلینا؟ Can't that supercomputer go any faster? ای داده بیداد، ای داده بیداد. آقا یه چیز جالبتر نمیتونستی بگی؟ نه دیگه دیالوگاش تکراری شد بچه‌ها. خب بریم ببینیم آلفرد چیکارمون داره. چرا دوربین اینجوری یه دفعه از اون گوشه میاد رو کل غار؟ نه منم دارم زیادی گندش میکنم، واقعا خیلی آزاردهنده نیست، اصلا آزاردهنده نیست، یه ذره فقط باید تمرین کنه. خب اینا هم احتمالاً همون توضیحاتی باشه که توی پارت اول خوندیم دیگه، مهم نیست. آلفرد تو چیکار داری؟ بگو چیکار داری؟ آلفرد عزیز پدر واقعی من. این چیزیه که بچه خودش توی اون توضیحاتش گفته بود من پسر پدرم نیستم، من پسر آلفردم. At any rate, your contacts now have the capability to detect heat signatures. پیشرفت خوبیه. Because well, with Mr. Freeze, you never know. Thanks. I'm sure it'll come in handy. I'm impressed you felt close enough to someone to welcome them into the Batcave. But I'm curious to know why. گفتم بچه ها گفتم خود آلفردم خیلی خوشحاله که اونو آوردم اینجا. گفتم از خوشحالی میخواد پر در بیاره بره هوا. She's important to me. I thought as much. Good for you, Bruce. This is a big step. بزرگترین قدم آل. خب بالاخره کامپیوتر کند ما کارشو تموم کرد. من فقط نگرانیم که پارت اول یادتون هست که اون وسیله‌ای که ریدلر داده بود همون که یه جعبه بود بعد شبیه دیسک گرامافون میشد، اونم همین کامپیوتر اسکن کرد گفت بی خطره و بعد لوشس بدبخت و درب و داغون کرد. البته اون جعبه که نبود ولی خب جعبه در واقع همونطور که خودتون میدونید سیگنال فرستاد و یه موشک از روی همون کشتی لعنتی که آخر سر ریدلر رو روش شکست دادیم اومد و لوشس و تیکه پاره و درب و داغون کرد. I shall be upstairs if you need me. Good luck. ای آلفرد جان به زوج جوون و دوست داشتنی زمان و فضای کافی بده که کارشون رو و رابطه‌شون رو هر دوش رو که جفتش دوتاست به ثمر برسونن. خب حالا باید ببینیم بالاخره توی لپتاپ ریدلر چی هست و رازهاشو رازگشایی کنیم بچه ها. دیدن ویدیو اسناد. بذار اول اسنادو بخونیم بچه ها. داره
داره راجبه کی حرف میزنه؟ بچه اینا رو که ریدلر نوشته قطعاً. Riddler must have been talking about the location of the black site. His obsession with data left us an incredibly thorough paper trail. Look at these manifests. Bodhi's Spa? Strange place for a delivery of virus incubators. This must be what Riddler means by hiding in plain sight. بچه داره لحظه به لحظه جالب تر میشه بازی. خب این دوتا ویدیو چیه؟ کدومو ببینیم؟ چی نوشته؟ نفهمیدم دقیقا چی نوشته. بذار ببینم. حالا بریم ببینیم ویدیو رو دیگه. Patient 843. 10 milligram injection at 0.01% solution. Patient 844. چرا داره شبیه رزیدنت ایول میشه بچه ها؟ 0.15% solution. God, what is that? Human test subjects? We have to find what they were giving those test subjects. و این یکی؟ وای اینا همونان؟ آره دیگه. ایداد. کار کیا بوده اینا؟ دیگه دقیقا رزیدنت ایول شد بچه ها. ایجنسی سازمان. آره منم همین بود که گفتم چی نوشته نمیتونم بخونم. یعنی کار اونا بوده؟ مثلا یعنی ریدلرم دنبال ایجنسی بوده. اگه کینه ای از ایجنسی به دل داشته ریدلر. خب بذار ببینیم والر چی برای گفتن داره. نه فکر نکنم بهمون راست بگه. آخه دیدیم که چقدر خورده شیشه داره توی رفتار و اخلاقش. Bruce, what on earth? I just saw it with my own eyes. How do you? Is that what Quinn's after? Yes. دیگه واقعا نمیدونیم اصلا میشه به کسی اعتماد کرد یا نه. In the middle of Gotham at the Bodhi's Spa. Okay. حالا شاید بهتر بود الان بهش نمیگفتی. But I need you to trust me. Meet me at Wayne Tower in 15. I'll tell you what I know. بچه خیلی داره پیچیده میشه. The goggles are ready. I'll go back to the subway, see if I can keep her busy. Thanks, Selena. Benefits of partners. Be safe, Bats. وای بچه گفتم دیگه عشق و علاقه واقعیشو به دست آوردیم بچه ها. حالا بچه قضیه خیلی پیچیده شده. ببینید یعنی گوردون که دیگه به بروس وین اعتماد نداره. والر هم که اینجوری خورده شیشه داره. جان هم که از اون طرف میخواست لپتاپو با کمک بروس بدوزه بعد بدتش به بتمن. یعنی اینجوری هم به هاردی خیانت میکرد هم به بروس. و در تیفانی هم که همینطور. Running late today? I expected you earlier. گفتم که حالا در ادامه حتما نقش مهمی خواهد داشت. You only have yourself to blame for this. من مقصر مرگ پدرت. Hands behind your back! On the floor now! On the floor! حتما گوردونم پشتشه الان نه؟ یعنی تیفانی ازش شکایت کرده. بله بگید آفرین به این همه ذکاوت. وای حالا باید چیکار کنی؟ حالا مثل پارت 4 مثل اپیزود 4 بازی قبل یادتون هست رفتیم توی تیمارستان آرکام. نکنه حالا باید بریم یه مدت زندان توی بازی. Gordon, this is all one big mistake. Shut your mouth and stay down! Thanks for the call, Miss Fox. You've done a good thing today. I look to you for answers, for comfort after my father's death. Instead, you're running with a new crowd. Criminals? I hope you understand why I had to do this. آی بچه‌ها تو چه مصیبتی گرفتار شده دیگه. هیچ کس بهمون اعتماد نداره. هیچ کس هم نیست که واقعا ما بتونیم بهش اعتماد کنیم. البته بجز سلینا که فعلا کنارمونه. خب چی بهش بگم؟ باید با من حرف میزدی. I tried. کجا سعی کردی؟ یه دفعه توی خاک سپاری پدرش بود. یه دفعه اون جایی بود که با هارلی و جان دیدی. Director Waller? Uncuff Mr. Wayne right now, or you'll spend the rest of your life as a meter maid. واویلا اینا هم دیگه اساسی حالا میافتن به جون هم. Mr. Wayne is under agency protection, and you know it. What? You've known it for some time. Waller and the agency?
They're not always going to be around to save you, Wayne. ای وای با بروس هم حسابی دشمن شد. نگاه کن بچه‌ها تو چه هچلی افتادیم. I'm not a وای criminal. که تو چه هچلی افتادیم بچه‌ها. ای وای گوشش کر شد سمک گذاشته. یادتون هست که توی پارت دوم ریدلر چه بلایی سرش آورد همین آوستا رو. You're done here. The hell I will. If I were you, I'd be very careful with my next words. And if I were you, I'd stop interfering with GCPD business. This is my city. Not anymore. You're so far out of line, you can't see the truth. You're dismissed. Excuse me? You tested me. This is what happens. Damn it, Waller! You can't do this! It's well within my power and you know it. Waller! I said... Don't do this! Dismissed. Waller Gordon is a good guy. He's a good man. توی زیرنویس اشتباهی نوشته بود مرخصی ولی درستش همون اخراجی باید باشه. It's the last straw. I won't allow anyone to question my authority. This is strictly professional. Oh, sure. Time to go, Jim. چیکار کرد؟ بخشیدش به خاطر حرف من یا نه؟ نفهمیدم. نه فکر نکنم بخشیده We'll باشه. make sure Gordon leaves and be right outside. When you're ready. بچه‌ها همه چیز اونطور که به نظر میاد نیست. ببینید این شخصیت‌ها چه گوردون چه تیفانی چه دیدی به بروس پیدا کردن و فکر میکنن بده، در حالی که واقعا از همه بهتره و داره سعی میکنه کار درست و بیشتر از بقیه انجام بده. خب بالاخره فرصتش شد که حرف بزنه. بچه‌ها عجب پارتیه این پارت واکدرو. عجب پارت معرکه این پارت. I just don't understand how you got tied up in all this. The agency? If I had known you were... What are you doing with them? Please, just tell me, Bruce. باید بهش بگم بچه‌ها، باید بهش اعتماد کنم. این معتمده. پدرش هم پارت اول قبل از مرگش گفت که اگه بخوای بیاریش توی کار قابل اعتماده. It's dangerous. یا باید دل بزنیم به در. نه اتفاق بدی نمیافته اگه درست بهش بگم. I see now, though. This is why he's dead. He was involved in whatever you're doing. This work you're doing seems incredibly dangerous. But there's something I don't get. Why you? I mean, no offense, but you're just... Bruce. وای بچه ها باید حقیقت رو بهش بگم. چقدر خوب که این گزینه رو بهم داد. I'm Batman. You're Batman. The Batman. همون بتمن معروفه که همه میشناسن. مگه چند تا بتمن داریم تیفانی جان؟ Hey Bruce, wanted to show you a preview of your new batsuit. I know you and Alfred are still on your well-deserved retreat, but I couldn't help myself. Dad. بتمن معروف و پدرش ساخته و کمک کرده که به بروس و آلفرد که بروس بتمن بشه. I'll see you soon. It was hard to believe. But hearing it from him... کاش میشد هر سه تا این دیالوگا رو انتخاب کرد. من چند بار بعد تو طول بازی حسرت این قضیه رو بخورم. Your dad was a hero. Your dad believed the city deserved better. He believed in me. And to think I gave him lip for missing dinner sometimes. With Dad gone. گفتم که بچه‌ها همه چیز اونطوری که به نظر میاد نیست. یکم بعد از این بازی‌ها و فیلم‌ها و مفاهیم و داستانی که توشون هست درس بگیریم بچه‌ها که توی زندگیمون پخته‌تر و بهتر رفتار کنیم. And I know my dad would be proud. The way things are going right now, he could use a little help. Okay, I need to digest. چقدر عالی بچه‌ها دیگه اعتمادش بهم برگشت. Sorry for everything earlier, but thank you for trusting me with this. قابل تو نداشت دوست خانوادگی من. دوست واقعی. Might be pushing him too hard. He's capable and he knows how to cover his tracks. Our only path forward is through Wayne. Let's get to it then. I know you have some questions.
A few. Care to explain why the videos I saw said this virus was an agency experiment? Years ago, I was brought in to rectify the agency's past mistakes, or failing that, to cover them up. One mess in particular dealt with Black Ops experiments. Human subjects. The kind of amoral science that makes your skin crawl. Sanctus. They were a division that was shut down for good, long before either of us joined. یعنی واقعا شما توش نقشی نداشتین؟ حالا آوستا رو شاید بتونم باور کنم نقش نداشته ولی والر رو نه به این راحتی به این راحتی نمیشد باورش کرد. خب حالا فرصت شو داری که تعطیلشون کنی. We know right where they are. It's not that simple. Sanctus was dangerous then. They're certainly worse now. This whole situation. It's given me an idea. اچه من خیلی تون حرف میزنم. اگه یه وقتی خطایی توپق اشتباه چیزی توی حرفام گفتم ببخشید دیگه ممکنه پیش بیاد. We know it's tricky, but leading Harley and her gang into Sanctus might allow the two problems to take care of themselves. They have Riddler's info. خیلی کار خطرناکیه که ممکنه کلی اتفاق غیر منتظره بیفته. At least with Sanctus and the pact at each other's throats, the agency can act quickly, clean up, and minimize casualties. It's unorthodox, but a strike like this will keep damage from spilling onto Gotham streets. نه این که غیر قابل پیش بیان واقعا حقیقته. Harley, Bane, Freeze, no, they can't be trusted. We don't have to trust them. We trust you. Look, for now, just go and check this place out. Right now, as yourself. We don't want them to know Batman is on their tail. I bet you're the type of guy who has some expensive surveillance equipment. We have your back, Bruce. We'll be right behind you. Keep me in the loop so I know what my team and I might be facing when it goes down. Defenses, security, whatever. Their lives are in your hands, Bruce. As well as the fate of this city. I know you might have reservations about working with Harley and her crew like this. Sometimes you have to use bad people to do good things. امیدوارم به همین خوبی و خوشی که امیدواریم که تموم بشه واقعا. چون من از همین الان که دارم بازی میکنم واقعا دارم تک تک ثانیه رو میشمارم که ببینم در ادامهش چی میشه. بمونید با من تا پایان سری باکس تروها. While you were at the office, I did some basic online research on the Bodhi Spa. Excellent. What's the verdict? According to reviews, it truly seems to be a fully functioning business, not just a front. Couldn't tell from the service entrance. They offer rather popular high-end massages and have an active social media feed. It's a 24-hour business, Bruce. اچه من یکم بعضی وقتا کم حرف میزنم به خاطر که هم میخوام هم شما داستان بهتر بفهمید هم خودم دقت کنم که چی داره میگه و بهتر بفهمم و بهتر روش نظر بدم و بازی هم بهتر بکنم. احتیاط جلو میرم. There's no way to tell until I get in there. I'll proceed with caution. Initiate the feed of my contacts to Waller. Let her know I'm here. At once. I need to see what we're up against. Good idea. Remember, you're able to toggle the thermal imaging in your lenses. I'm signing off while you speak with Director Waller. Be careful. Thanks, Al. بچه‌ها خواهشاً اگر بازی خاصی چیزی ویدیویی ازش در هر زمینه میخواد نظر و پیشنهاداتون رو حتما برام بنویسید. خیلی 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 برام مهمه. I'll keep that in mind. خب حالا اطرافو بگرد تا اطلاعات پیدا کنی ببینیم این چیه. تصویر رو Project Lotus. This is definitely the place. Bodhi Spa. Good work, Bruce. They weren't exactly being subtle. That access door is connected to the spa. خب دیگه چی؟ اوه چقدر جالب. آها از 3 تا حسگر مختلف با 3 تا حالت دمایی مختلف باید بررسیش کنیم. درسته. خب اینجا که چیزی نیست. اون طرفو بذار برم ببینم توی این لایه‌ای که الان هستیم از که البته الان حالا تا عادیشو داره میبینیم چیزی میتونیم پیدا کنیم. امیدوارم منظورم فهمیده باشید بچه‌ها. شاید یه ذره برای بعضی سخت باشه فهمیدن که من دقیقاً منظورم چیه. خب حالا از این لایه ببینیم چیزی پیدا میکنیم یا نه.
داره چی کار میکنه اون تو؟ Downstairs. The real lab must be underground. آره منم حد زدم به این راحتی نمیتونه باشه. They burrow under your skin and جلو from باشه. inside out. This is why I'm willing to let these criminals be the tip of the spear. Dangerous and expendable. My favorite adjectives. آها داره ماساژ میده. آلفردم گفت الان که اینجا ماساژ میدن. آره درسته. از این کار به نوعی فکر کنم برای پوشش دادن کار اصلیشون استفاده میکنن. اینجا دیگه چیه؟ اثر انگشت. There are still traces of heat signatures. Someone was here recently. Maybe guards. Looks like we have a receptionist behind the front desk. She's hardly anything to worry about. All too easy to hide a gun under that desk. و فکرم نکنم دیگه چیزی باشه که نیست. بریم برای سومین لایه. I see a security panel inside the building. It could trigger an alarm system of some kind. If I can hit that before they suspect what I'm really here for. They'll be blind and helpless. آره برنامه خوبیه بچه‌ها. You just saved a few agents' lives, Bruce. خب داریم تموم شد. فکر کنم تموم شد این تیکه. I know being undercover's been tough, but you just need to maintain it a little longer. حالا چیکار کنم؟ حالا باید بریم پیش گروه اونا دیگه. آره دیگه. درسته باید بریم پیش گروه با اونا بیای. وای. Now why would a billionaire be skulking around in a filthy alley? ای وای ای Carefully وای. inspecting every detail. Almost. چی بهش بگم؟ چی بهش بگم؟ Reconnaissance. تو همین رو خودت بگو اینجا چی کار میکنی؟ Oh, I'm not skulking. I have a very deliberate purpose. آی کی شیم به این رو بزنیم در رو داغون کنیم دلم هم خنک بشه. No. I've only been keeping an eye on you. That's the same thing. I heard the GCPD paid you a visit at your office, so I swung by to see if you might be in need of some aid. Innocent as that. از کجا شنیدی که پلیس ها اومدن؟ Something about the look on your face as you left. So, بچه فکر کنم توی هچل اساسی افتادی. I had a sense you would lead me to something interesting. ای داد بیداد. ای داد بیداد. دقیقا همون چیزی که لازم داشت و بهش دادیم بچه ها. I thought I'd have to break something to get it from him. But I think our friend likes to play both sides. Where are we, Bruce? What is this place? واقعا فکر نکنم حرف زدن و صداقت و درست بودن با این جواب بده. بذار راستش بهش بگم ببینم چی میشه. نه فکر نکنم فایده داشته باشه. This is what Harley was trying to keep secret. She didn't know. Strange that you're here after a run-in with GCPD in an alleyway with the other rats. Finding you in this duplicitous position while we have a mole problem. مگه فکر نمی‌کردی نفوذی همون یارویه که کشتیش؟ یادتونه که همین چند اول پارت کشتیش. When you wake up, you can tell Harley that you led me right to her conspiracy. Wake up. وای که چه جونوریه این بین. خدا بگم چی کارت کنه گنده و که بی مغز جا خالی عوضی. گفتم بچه ها توی هچل خیلی بزرگ افتادی. You did the right thing telling me about the black site. But there's still something about you that gives me pause. Something that casts a shadow over your heart. این دفعه دیگه نمیتونیم خودمون رو تبرئه کنیم بچه Harley ها. wanted to spearhead the hunt for the mole. This will be her chance. So be thoughtful with your words in there. They could be your last.
نه هاردی She's به not هم going to اعتماد hurt me, داره. Bane. She trusts me. Trust is a fragile thing. آقا کی من این بینو بزنم در و داغ کنم دیلم حال بیاد. دارم براش واقعا تک تک ثانیه رو بیشتر از اونی که برای پیشروی داستان میشمارم. The rat has been uncovered. هاردی جان تو چرا گیرم چشات پاک شده؟ Was right under your nose. I tracked Wayne to the location of the black site. And if he had I sent Wayne to scout it, so lower your damn voice. It was the final piece of the puzzle and now we got it. Go get your boys ready. We move on the site ASAP. And don't worry your pretty little head about our rat problem. I got it covered. دارن میرن بالاخره توی همون Tell Freeze to get محله. one of them popsicle makers ready. You're not going anywhere. You're in here. With me. دیگه چرا؟ بچه من فکر کنم یکی دوتا از نکات اساسی داستانی رو از قلم انداختم نفهمیدم نمیدونم. امیدوارم شما اینطور نشده باشید. Thanks for backing me up. Don't mention it. Can't have him stepping on my turf, you know? I said I'd find the rats. And I will. Your father. He was a hard man, right? Someone lied to him, betrayed him. He ended them. Think he was onto something with that idea? Show no mercy, take no apologies, that sort of thing. You need to keep your people in line. Sometimes that means making hard اینکه زیر پا choices. گذاشتن صداقت خودم سیاست بهترین صداقت خودم نه صداقت بهترین سیاست خودم دارم اینطوری زیر پا میذارم. Who do you think I am? A man out to بچه باید prove خیلی to the دقت کنم. underworld he's just as bad as his dear departed آره دیگه همینه. دفعه اولی هم که هاردی رو دیدیم توی پارت سوم بهش گفتم که جنایت تو آدم کشی توی خونه من از پدرم ارث بردمش. You don't want me to see. فرصت نشد انتخاب کنم بچه خیلی زود تموم شد. Dad was a private fella too. And they all fell down to the deep to drown, to the dark to drown. خب خوب شد دوباره همون چه سیاه خودمون شد بچه ها. Made me feel safe, like nothing could hurt me. I can tell he meant a lot to you. He did, till he blew his brains out. Now he's just a glimmer in a maggot's belly. اینم واقعا سختی کشیده ها. بچه بهتون گفتم آدم میتونه انتخاب کنه که با سختی کشیدن بشه یکی مثل بتمن که با سختی و بدی بجنگه یا بشه یکی مثل هاردی و بقیه‌شون که سختی و ناراحتی و بدی رو برای بقیه ایجاد کنه. I mean, you're rotten like the rest of us, but you actually care for some people. Like that girl. What's her face? Brittany? No. Tiffany. اونم یادش هنوز. Early 20s, fresh-faced and optimistic. How am I doing? No, I think it was Brittany. Sorry, I barely know her. You're cute when you front. You know that? منم بچه هی بین راست و درست سویچ میکنم. Mortal enemy, but I know you care about her at least a little. Yeah, friends are great, except when you have to lose them. کنه یه بلایی سر تیفانی بیاره واقعا. What are you? Yeah, Shaka, we have a turncoat. برای لپتاپ من آورد توی دفتر درسته. Except maybe one. Or two. So gosh, that only leaves the two people I haven't cleared. حتما من یکیشم دیگه. And Catwoman. ای Maybe it was the guy who Bane gave the hamburger face. But weirdest thing, the laptop went missing after that. ما هر دومون وفاداریم. Catwoman and I are loyal. Oh, okay. I guess I'll take your word for it. Spoiler alert. کاش گزینش که میگفت تو قبل منو تبرئه کردی رو انتخاب میکردم. John, get in here! When I told Puddin I narrowed it down to you two, he begged me to let him interrogate you. I gave him some pointers, and now
this is his chance. Hi, Bruce. You potential rat. Have at it, John. ای وای. Harley, do you mind? Can't learn to ride with training wheels on forever, you know? I'll be right outside. بعد یه سوال هارلی جانو گذاشته که از بروس بازجویی کنه، اونم با این که میدونه بروس و جان دوستن و جان بروس رو خیلی خیلی دوست داره به عنوان بهترین دوستش. باید به جانم کمک کنم بچه‌ها. نمیخوام آخرش به خاطر تصمیم اشتباه من جوکر بشه. ولی بعد این لطفمو جبران کنی جان. اساسی هم باید جبران کنی. آی چه خاکی تو سرمون بریزیم. چی بهشون بگیم راجع به لپتاپ؟ وای چه خاکی تو سرمون بریزیم بچه‌ها. چه عجب پارت معرکه بود. معرکه ترین پارت بود. Think about it, Bruce. Harley's gonna kill that Tiffany girl if it's you. And who knows if she'll stop there. من نمیدونم واقعا نمیدونم چی بگم بچه‌ها. Something. A little nod. Just nod a little. Just the tiniest bits. اگه من باشم تیفانی رو میکشه هارلی. خب چرا خودم رو نمیکشه؟ Did you even stick up for me? I tried, Bruce. I really did. I said it loud and clear. Internally. You know Harley. She's not a mind reader. I'm sorry. I'm not as strong as you. Well, I'll get through this, Bruce, but I don't see a lot of options that end too great for you. It's either you or her. What do you want to do, Bruce? She knows it was one of you two. She knows. آقا من تصمیم گرفتم هر چه بود اگر لازم باشه خودم گردنش میگیرم. خودم گردنش میگیرم. You were right there talking to Harley, so I know you care about her, but yeah. All right, time's up. جانم میدونه که کار من نیست، کار کاتومنه، ولی You got a confession? اگر لازم باشه خودم گردنش میگیرم. امیدوارم که مجبور نشم. Who we hanging out to dry? Go ahead, Bruce. Tell her what you told me. ای وای ای وای ای وای. Just like we talked about. بذارم اگه هیچ نگم چی میشه؟ اگه هیچ نگم چی میشه؟ It was Catwoman. That's what Bruce said. من اینو نگفتم. She took a phone call at Riddler's. به جانم گفتم من اینو نگفتم. وای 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 بگو که میشه اصلاحش کرد. Bruce. I'm disappointed too. تو رو جون امواتت من نگفتم که. And here I was starting to be a cat person. وای چه وای چه گندی زدیم بچه‌ها. یعنی من زدم. Terrible things together. Like skin a cat. وای خدا منو بکشه دیگه با این تصمیمه. حالا میرن دنبال کاتومن. ای وای ای وای ای وای. خب دوباره باید به کاتومن زنگ بزنیم هشدار بدیم که نیاد. این چه جوری افتاد دست اینا؟ Did you think I was just gonna let her go or something? That frickin' chance. She's gonna get turned into one of Freeze's popsicles. I know cats don't like water, but how do they feel about ice? ای وای چرا دوباره دیر انتخاب که من نگفتم کار کاتومن. Good. This'll just take a second. Get her inside. وای ای وای ای وای ای وای ای وای. I've seen that look in your eyes before. وای خدا منو بکشه بچه. Just before they get themselves killed. وای وای ای وای ای وای ای Come on! ای وای ای وای. Just throw her in one of Riddler's murder boxes. We have a black site to raid. وای وای Come on, Bruce. Time to raise some hell. وای بچه ها چه گندی چه گندی چه گندی زدم.
ای وای بچه من الان باید برم یه 10 باری کلمو بزنم تو دیوار یه ذره از عذاب وجدان آزاد بشم. چرا پس مال گوردون رو فارسی کرده بودم؟ بابا من اونو به هارلی تسلیم نکردم. جان ای کاش زبونت لال میشده نمیگفتی کار کت‌وومنه. آخه چرا بازی به من گزینه نداد که دوباره تقصیر رو گردن بگیرم؟ ای وای نگاه کنید احساس میکنه که من بهش خیانت کردم بچه ها. من که دیگه حال خوندن اینا رو ندارم. چرا یه سریش فارسی شده یه سریش نشده؟ توی اپیزودهای قبلی هم که تقریبا هیچ کدوم نشده بود یا شده بود نه فکر کنم نشده بود هیچ کدوم. کار درستی کردم که کت‌وومن از دست پلیسا نجات دادم. یعنی بچه ها واقعا فکر کنم با اختلاف بدترین تصمیمی که توی کل هم بازی قبلی و این بازی گرفتم. نگاه کنید فقط 17% اینقدر احمق بودن که تقصیر رو گردن کت‌وومن. وای بچه ها بدبخت و بیچاره شدیم. نه فکر نکنم دیگه هیچ وقت بهم اعتماد کنه. نابود شدیم رفت بچه ها. نابود شدیم رفت دیگه. چی از این بدتر که وقتی دعوتش کردیم توی غار خفاشی و اینقدر باش ابراز صمیمیت و مهربونی دوستی کردیم و اینقدر به رابطمون ابراز علاقه کردیم این طور تهش گند بزنیم توش. یعنی اگر اون کارا رو نکرده بودم و بعد اینطوری میشد واقعا میشد امیدوار بود که شاید یه روزی دوباره بتونم اعتمادشو به دست بیارم. وای که چه گندی زدیم. وای که چه گندی زدیم. ولی خب بچه ها این بود پارت 6 واکتوری بتمن دشمن درون. انصافاً معرکه ترین پارت واکتوری بود تا الان. و ای وای من الان از عذاب وجدان باید نمیدونم برم چه خاکی تو سرم بریزم بچه. خدا کنه حالا ادامه اتفاقی بدی نیفته بچه ها. خب بچه ها با پارت 7 میبینم اتون. امیدوارم که این همه ناراحتی و ناامیدی رو یکمیشو کم رنگ کنه در مورد کت‌وومن و یه جوری بتونیم نجاتش بدیم. میبینم اتون بچه ها. کانال حتما سابسکرایب کنید. نظراتتون رو هرچی هست برام بنویسید. بای.